همه روز جمعه 21 شهریور 99. دریافت‌های دقایق پیش من هستند و حتی با اهمیتی که اولین نکته دارد نمیخواستم آنها را بنویسم در این متن، چون شنونده خواننده کتاب‌های من به آن نکته می‌رسید اگر خودش آن را ندانسته باشد قبل از شناختن متون من. با نکته اول شروع می‌کنم که با زمزمه‌هایی که در من حضور داشتند خود را نمایان کرد. 2 نقطه. اینکه نام خدا الله از 4 حرف ساخته شده است و ماریای غیبگو از عدد 4 گفته بود. 3 و 1. از حافظه می نویسم و در سفیر کتاب اولم جمله یونگ است. جمله یونگ که این جمله است در کتابش روانشناسی و کیمیاگری نوشته شده است. جمله در مورد ماریای غیبگو. نکته دوم و آخر که دقایق پیش دریافتم این بود. 2 نقطه. تقرب خط تیره قبر. تقرب خط تیره قربت. زمزمه‌های امروز در من یکی از جریان‌هایش در مورد سطح بود. سطح در گیومه و با خودم زمزمه می‌شد. در سطح و سطوح قرار گرفتن یعنی باطن به ظاهر آمده، یعنی از قبرها بیرون میایی، بیرون آمدن. با نوشتن آخرین کلمات در بالا که با خط تیره میان آنها نوشتمشان برای نشانه به عنوان پیوند، ربط، حضور هر یک در ادامه دیگری، ادامه در گیومه، در من جفت تقرب خط تیره قربت دریافتم که یک جفت معکوس است. 2 نقطه. قربت برابر است با دوری، تقرب خط تیره نزدیکی. در این لحظه که لحظه‌ای قبل بود حضور در گیومه، حضور کلمه پیوند، پیوندی میان 2 کلمه تقرب و قربت است. در این لحظه که لحظه پیش است، در لحظه پیش به وقوع پیوست میفهمم که هر 3 کلمه یکیست، یکی در گیومه. 2 نقطه. قربت خط تیره تقرب خط تیره حضور. در نوشته شدن آنها در این نظم توجه نکردم و اگر قرار است نظمی که به موجب حضور هر یک به وجود آمد بایستی بنویسم. 2 نقطه. تقرب خط تیره قربت خط تیره حضور. در حین نوشتن 2 خط قبلی این 3 وجهی نوشته شده مرا برد به 3 وجهی حزن، خط تیره عشق و حزن. پس در حضور هم قربت حضور دارد و هم تقرب و در قبر همچنین، هم تقرب وجود دارد و هم قربت، هم درون و هم بیرون، هم بیرون و هم درون، هم در دنیا قبر و هم در عالم. نه در بیرون تو هستم و نه در درون تو مرا جستجو کن. جمله خداوند در یکی از کتاب‌های هانری کوربن. و سطح در گیومه که کلمه کلیدی است برای من. شنبه 22 شهریور 99 ساعت 11:06. دیشب یافته شد وقتی رفته بودم بخوابم اینکه قبر من در پاریس هشمنسن دانشگاه ما در خاک فرانسه خالی باشد، یعنی اینکه از زندگان این دنیا هستم و پس از مردن زنده از این دنیا می روم. الان یادم آمد در متن فارسی که در سفیر آورده شده است و حدیث هم در میان آنهاست تولد ثانی معنا شده است با همین نکته، زنده از دنیا رفتن. پس به این دلیل بود که آن حس قوی در من حضور داشت و در سفیر بایستی نوشته شده باشد. در نمونه دوم داستان زندگیم به زبان فرانسه نوشته شده بود. اینکه دیگر از قبر نمی ترسم، چون از در قبر نهاده شدن می ترسیدم. وقتی این حس را به مهندس معروف گفتم در یکی از 2 یا 3 باری که تصادفی او را در محله کتاب فروش اولم دیدم، او پاسخ داد که همسرش از قبر می ترسد. این دریافت در من حضور یافت دیشب، چون صفحه‌ای از سفیر را خواندم که در آن نوشتم حس می کردم دکتر دولت انگلیس می خواهد نشانه های گذر من در روی خاکشان را از بین ببرد. در صفحه بعدی ادامه داده بودم با سوزاندن تابوت جوانی که خودسوزی کرد برای اعتراض به اشغال خاک کشورش توسط روس‌ها، خاک سرزمین چکسلواکی، و دولت کمونیست آن کشور در آن ایام تابوت را از قبر درآورده و سوزانده بود.
مادر و برادر این جوان در قبر او نام دیگری را یافتند. او دیگر قبر نداشت. همچنین دیشب با خود گفتم آن جوان هم بایستی مانند من زنده از این دنیا رفته باشد و افرادی مانند او همچنین. سحر خدایاری در ایران از جمله. همین روز و ساعت 12:26 است. از دیشب این نکته آمده بود، اینکه در صفیر نوشته باشم یک جفت را پدید می آورد. جمله من برای اولین بار صورتم را می بینم 2018 و پی بردن به برگردان شدن چشمهایم که نابینا شدن من است. آخر 2019 و اوان 2020 که یک معنا دارند، یکیست با آنچه خداوند می گوید و پاسخ داده است به پیامبرانش وقتی آنها از او درخواست رؤیت او را نمودند و خداوند پاسخ منفی دارد. و همچنین در قرآن خدا خودش را به پیامبران نمایان کرده است. من صورتم را برای اولین بار دیدم چون نابینا شده بودم و با نابینایی برای اولین بار صورتم را می دیدم. صورت در گیومه. صورت من صورت چیست؟ در حالی که خطوط بالا را می نوشتم در مورد رؤیت شدن و رؤیت نشدن خداوند یاد گذری از کتاب یونگ افتادم که در صفیر آورده. در ماهیت روان و انرژی آن یونگ می نویسد نور طبیعت زبان ندارد و با کلمه خود را بیان می کند که تصاویر هستند. سه‌شنبه 25 شهریور 99 ساعت 12:51 ظهر. جالب است. نکته دوم و هر دو به هاشم رضی و کتابش حکمت خسروانی ربط دارد و نکته دوم را با خواندن خطوطی از کتاب هانری کوربت به نام ابن سینا و تمثیل عرفانی دریافتم. از این کتاب خطوطی در صفیر کتاب اولم نوشته شده است. جالب است همچنین و نکته اول بایستی باشد و دو نکته دوم و سوم هستند به این ترتیب. نکته اول این است که دقایقی پیش صفحاتی از صفیر در نمونه کاغذیش را خواندم و کلمه بی‌نظمی در گیومه در قسمتی از کتاب هاشم رضی همان کتاب نامبرده در بالا مرا شگفت زده کرد چون مرا به یاد کلمه نظم انداخت که در گیومه می نویسمش و اولین کلمه نام متن حاضر است. سپس دقایقی بعد خواندن آن کتاب هانری کوربن را ادامه دادم. خطوط آخر صفحه 188 و خطوط اول صفحه 189 واژه مستفاد پررنگ در این کتاب نوشته شده است و عقل مستفاد واژه هاشم رضی است در آن کتابش و دیشب آن را خواندم. در صفحه از کتابم صفیر نمونه کاغذی آن. ساحتی که ساحت یقین است و تجربه نفسانی مرا بدان راهنمود ساخت به عقل مستفاد ربط داده شده است در کتابم صفیر. ساحت عقل مستفاد دیگر بعد مفهوم‌های علمی نیست چون از استدلال شناخت پدید نمی آید. چون شناخت پدید آمده با تجربه نفسانی حضوری است یعنی بیواسطه است. ابتدا خطوط در صفحات 188-189 این کتاب هانری کوربن ابن سینا و حکمت و تمثیل عرفانی را می آورم در مورد واژه مستفاد که در این کتاب کوربن به سرشت عقلی نفس ربط دارد و که اکتسابی یعنی مستفاد است این سرشت عقلی نفس. سپس خطوط از کتابم صفیر در مورد واژه بی‌نظمی که ربط دارد به کتاب هاشم رضی حکمت خسروانی را می آورم. اکتسابی مستفادی بودن سرشت عقلی نفس را دوست دارم اصالت بنامم. اصالت در گیومه. گذر هم وقتی که فیلسوفان ما عقل فعال را به روح القدس یا جبرائیل معین فرشته تعبیر می کنند و هم وقتی که درباره ارتباط عقل فعال با نفس بشری به تأمل می پردازند البته نباید طنین عاطفی حتی رأفتی را که در نظر آنها با این رابطه همراه است از نظر دور داشت. بنابراین بسا که باید از هر حرف و بحثی از عقل گرایی یا تعقل گرایی که تقصیر فروکاستن روح به عقل به گردن آن است دوری کنیم.
عقول فعال نفس را زینت می‌دهند و کمال می‌کنند، چون نفس چنان فرزند آنهاست، زیرا سرشت عقلیت نفس همراه با جوهریت نفس به آن داده نشده است. این سرشتی اکتسابی مستفادت است. این تعلیقه در حاشیه فرازی در اثر لوجیا ارسطو آمده است. در این فراز از نفس بشری فرزند عقل فعال که پدری ناظر بر تربیت آن نیز هست توصیف شده است. همین عقل است که نفس را به کمال می‌رساند، زیرا همین عقل آن را به دنیا می‌آورد. صفحات 188 189 ابن سینا و تمثیل عرفانی. و آیا تولد ثانی که من شهره یکی از افرادی هستم که از آن برخوردار هستم؟ این تولد نیست. عقل فعال نفس مرا به دنیا آورد. حال در مورد واژه‌های بی‌نظمی و نظم از صفحه 320 نمونه کاغذی کتاب اولم به زبان فارسی صفیر و فقط نوشته هاشم رضی را از آن کتابم می‌آورم که به صفحه 256 حکمت خسروانی مرتبط است. گذر: آدمی در این جهان بیگانه است. گوهر وی مینویست و کالبد جسمانی که دارد همچو جامه عاریتی است که آن را در وی پوشانیدند تا با دروج در پرانتز هوای نفس اماره بی‌نظمی پرانتز بسته پیکار کند و اگر وی در این پیکار چنان که کوشیده باشد چند نقطه به آن جهان مینو دگرباره واصل می شود و در پیشگاه خداوند از سرور و سعادت جاودانی برخوردار می شود. ختم گذر: در حال نوشتن این خطوط متوجه کلمه سعادت شدم که در نام یکی از کتاب‌های قبلی من وجود دارد. سعادت خط تیره سلوک پدیدارهاست، خط تیره زندگی. ادامه دارد در صفیر کتاب من خطوط آورده شده از کتاب هاشم رضی که خطوطی از آن را بالا آوردم. گذر: این بنیاد و اساس عرفان راستین جستجو در راه حقیقت، وصول به نور مطلق، رسیدن به معرفت محض و چند نقطه است. همین جهانبینی که از طریق اخلاق و حکمت عملی از سوی زرتشت ارائه شده است و در گاسا یسنا بخش 30 و 45 و عارفانه تر در هفت‌هات بیان شده و آدمی با همه توان بکوشد که تا با تقویت منش نیک و معرفت و شناخت در خود آن تیرگی و ماده و جرمانی بودن ناشی از منش بد، نفس اماره یا انگرمینو را سست و ناتوان سازد تا پله پله به خدا و به اوج کمال دست یابد. این مبارزه و پیکار برای حصول به معرفت در دیدگاه زرتشت با ستایش طبیعت و بهره‌مندی از نعمت‌ها و آسایش و پاکیزگی‌های از راه خوب و درست تأمین شده و فراهم می شود. ختم انتقال نوشته هاشم رضی از کتابم به نام صفیر.